مقدس باشید. بررسی از عهد عتیق. کتاب لاویان. چگونه وقف خدا شویم. وارن ویرزبی. مترجم داوود توماس. گوینده راشین. فصل 5. پزشک بزرگ. لاویان فصل 13 تا 15. میگل دو سروانتس داستان نویس اسپانیایی چنین می نویسد: آغاز سلامتی تشخیص و شناخت بیماری است. همه پزشکان در این مورد با نویسنده موافقند، زیرا چگونه میتوان نسخه معالجه بیماری را بدون تشخیص دقیق بیماری صادر کرد؟ این 3 فصل کتاب لاویان با ضعف‌های گوناگون جسمانی سر و کار دارد، زیرا خداوند به فکر سلامت قوم خود می باشد. او در طی سفرشان در بیابان از آنها مراقبت نموده و قول داده بود که اگر اطاعتش کنند، آنان را از بیماری هایی که در مصر دیده بودند محفوظ نگه دارد. خروج فصل 15 آیه 26، تثنیه فصل 7 آیات 12 تا 15. هرچند بزرگترین احتیاج ما روحانی می باشد، اما خداوند قلباً سلامت قوم خود را نیز در نظر دارد. کلمه عبری که برص ترجمه شده در فصلهای 14 و 15 لاویان شامل بیماری‌های گوناگون پوستی و حتی کپک نیز می باشد. اما در این فصلها ورای شرح علائم بیماری و مراسم و تشریفات مطالب دیگری نیز نهفته است. در کتاب مقدس بیماری تصویری از گناه است. مزمور 147 آیه 3، اشعیا فصل 1 آیات 5 و 6، ارمیا فصل 8 آیه 2 و همینطور ارمیا فصل 30 آیه 12، مرقس فصل 2 آیه 17. بنابراین با مطالعه این فصلها پی به ماهیت گناه میبریم و نیز متوجه میشویم که خداوند میخواهد ما چگونه با آن برخورد نماییم. ما باید از موسی گذشته به عیسی مسیح، آن پزشک بزرگی که زخمی شد تا ما شفا بیابیم، چشم بدوزیم. این 3 فصل 3 موضوع را بیان می دارد که ارتباط حیاتی با زندگی پاک دارد. گناه، لاویان فصل 13، نجات فصل 14 و تقدس فصل 15. 1. گناه. لاویان فصل 13 آیات 1 تا 46 تا لاویان فصل 14 آیات 1 تا 23. از آنجا که سرایت بیماری از لحاظ شرعی اشخاص را نجس می‌گردانید، خداوند کاهنان را به عنوان نمایندگان خود مقرر فرمود تا شخص مبتلا را آزمایش نمایند و در مورد نجس بودن او نظر بدهند. در این صورت چنین شخصی میبایستی از بقیه ساکنان اردوگاه جدا میشد. شخص مورد نظر ممکن بود تا 2 هفته از دیگران جدا شود تا معلوم گردد که بیماریش رو به بهبودی رفته یا اینکه بدتر شده است. علائم بیماری ممکن بود آماس و جوش، آماس سفیدی و زخم باز، دمل، سوختگی و زخم‌های گوناگون پوستی باشد. هر آنچه که ظاهراً به جذام شباهت داشت جذام نبود و اگر چنانچه کسی را که واقعاً جذام نداشت از اجتماع جدا می‌کردند، در حق او ظلم می‌شد. باید توجه داشت که نه تنها اشخاص بلکه لباس و حتی خانه‌ها را نیز معاینه می‌کردند. در این مورد کاهن به دنبال کپک یا قارچی میگشت که هرگاه اجازه میدادند که منتشر شود صدمه جدی وارد میکرد. زمانی که بنی اسرائیل وارد سرزمین خود میشدند، این قارچ‌ها که به صورت آفت ظاهر میشدند میتوانستند حتی محصولاتشان را نیز از بین ببرند. تثنیه فصل 28 آیه 22، آموس فصل 4 آیه 9. از آنجا که در کتاب مقدس بیماری نمادی از گناه می باشد، با مطالعه این آیات درس‌های مهمی درباره علائم گناه خواهیم آموخت. گناه عمیق‌تر از پوست است. ارمیا میگوید هیچ چیز مانند دل انسان فریبکار و شرور نیست. کیست که از آنچه میگذرد آگاه باشد؟ کلمه شرور در زبان اصلی به معنای مریض است و ترجمه دیگرش علاج ناپذیر است. گناه یک مشکل سطحی نیست که با داروهای سطحی معالجه شود.
همان گونه که نمیتوان سرطان را با کرم معمولی دست و صورت معالجه کرد. گناه از درون و از طبیعت سقوط کرده انسان صادر می شود. اگر دل عوض نشود، مشکل گناه حل نخواهد شد. رومیان فصل 7 آیه 18 می گوید: می‌دانم که در من، یعنی در طبیعت نفسانی من، جایی برای نیکویی نیست. کسانی که دم از نیکی ذاتی بشر میزنند از کتاب مقدس و از دلهای خود بیخبرند. در قرن 18 در انگلستان اگر کسی محکوم به دزدی میشد، قاضی میتوانست دستور دهد که دست راست دزد را قطع کنند. اگر بار دوم مرتکب دزدی میشد، مقامات میتوانستند دست چپش را هم ببرند. به یاد میآورم که داستان یک جیببر را خواندم که هر دو دستش را قطع کرده بودند، اما چون در حرفه جیببری مهارت پیدا کرده بود، با دندان هم میتوانست جیببری کند. حتی اگر مقامات همه دندانهای او را هم میکشیدند، مشکل حل نمیشد، زیرا گناه از پوست عمیق‌تر است. عیسی فرمود: زیرا افکار پلید، قتل، زنا، بی‌عفتی، دزدی، شهادت دروغ و تهمت از دل سرچشمه میگیرد. اینها است که شخص را نجس میسازد، نه غذا خوردن با دستهای نشسته. متی فصل 15 آیات 19 و 20. در زمان ارمیای نبی، انبیای دروغین مانند پزشکانی بودند که به مریض خود دروغ میگفتند و خبر بد را به اطلاع اون نمیرساندند. آنها زخمهای قوم مرا میپوشاندند، گویی چیز چندان مهمی نیست، و میگویند آرامش است، در حالی که آرامش وجود ندارد. ارمیا فصل 6 آیه 14. اگر یک پزشک این کار را بکند، از طرف جامعه پزشکان تنبیه خواهد شد، ولی همین عمل از سوی مشاوران دنیوی، استادان و واعظین لیبرال و سیاستمداران و روزنامه نویسان کاملا پذیرفته می شود. مردم هنوز هم به افسانه ترقی بشر معتقد بوده، گمان می کنند که انسانها خوبند و خویشتن و دنیا را روز به روز بهتر می سازند. گناه مصری است. جزام واقعی آن است که به پوست و به سر و اعصاب آسیب می رساند و در حالی که پخش می شود، برآمدگی و زخمهایی به وجود می آورد. آنگاه بافتها منقبض شده، اعضای بدن ناقص می شوند. آنچه ابتدا به صورت یک زخم دردناک آغاز شده بود، تدریجاً منتشر گشته تمام بدن را به توده‌ای از عفونت و زشتی تبدیل می نماید. این بیماری چقدر به گناه شباهت دارد. پس شهوت آبستن شده گناه را میزاید و گناه به انجام رسیده موت را تولید می کند. یعقوب فصل 1 آیه 15. اجداد نخستین ما دزد بودند. قائن پسر آنها دروغگو قاتل بود. گناه از همان آغاز منتشر شد و تمام نسل بشری را به فساد و بردگی کشاند. زمانی که خداوند طوفان را فرستاد، زمین از شرارت و بدی، خشونت و فساد پر شده بود و تا کنون اوضاع به هیچ وجه بهتر نشده است. پیشرفت‌های علمی زندگی را بهتر ساخته، اما از فساد دنیا نکاسته است. تمامی سر بیمار است و تمامی دل مریض. از کف پا تا به سر در آن تندرستی نیست، بلکه جراحت و کوفتگی و زخم متعفن. اشعیا فصل 1 آیات 5 و 6. الکساندر وایت در کلیسای جورجز فریز چرچ در شهر ادینبرو اسکاتلند در حدود 50 سال کلام خدا را موعظه کرد و به عنوان کسی شهرت یافت که گناهان قلب بشر را برملا کرده، آنها را زیر ضربین کلام خدا قرار می دهد. مردم این شیوه موعظه را موعظه جراحی می نامیدند. زمانی الکساندر وایت معاونی داشت به نام هیو بلک که در جلسه عصر موعظه می کرد و پیامهایش بیشتر لیبرال و خوشبینانه بود. جمعیت می گفتند که آقای وایت یک شنبه ما را سیاه می کند و آقای بلک عصر یک شنبه ما را سفید می کند. هرگاه کلیسا با دید سطحی به گناه بنگرد، این حالت در همه اعتقادات و فعالیت‌های کلیسا تأثیر می‌گذارد. اگر انسان‌ها اساساً خوبند و گناهکار نمی‌باشند و تحت غضب الهی قرار ندارند، پس چه لزومی دارد انجیل را موعظه کنیم؟
چرا مبشرین را به خارج بفرستیم؟ به علاوه اصلاً چرا عیسی بالای صلیب جان داد؟ اگر مردم خوبن پس آنان به مشاوره و تسلی احتیاج دارند، نه به محکومیت، و ما باید آنان را تشویق کنیم ولی انجیل را موعظه نکنیم. گناه انسان را آلوده و نجس می سازد. لاویان فصل 13 آیات 44 و 46. در کتاب لاویان از فصل 13 تا 15 کلمه نجس یا ناپاک 54 بار به کار رفته است. این کلمه آنگونه آلودگی تشریفاتی را بیان می کند که شخص را برای زندگی اجتماعی یا شرکت کردن در پرستش در خانه خدا نامناسب می گرداند. اشعیا نبی اعتراف کرد که مردی ناپاک لب می باشد. اشعیا فصل 6 آیه 5. سپس اضافه کرد جمیع ما مثل شخص نجس شده ایم و همه اعمال عادلانه ما مانند کهنه کثیف می باشد. گناه با هر چیزی که تماس بگیرد آن را آلوده می سازد. فقط خون عیسی مسیح می تواند آن آلودگی را بشوید. وقتی مزمور 51 را که دعای اعتراف داوود است می خوانید، به ناچار متوجه می شوید که چگونه گناه وی تمام وجودش را آلوده کرده بود. چشم، فکر، گوش، استخوان‌ها، قلب و دهان او را. دستایش به خون اوریا آلوده شده بود و تنها کاری که می توانست بکند این بود که از درگاه خدا رحمت بطلبد و فریاد کند مرا شستشو ده. گناه انسان را منزوی می کند. لاویان فصل 13 آیه 46. این کلام چقدر جدی است که می گوید البته نجس خواهد بود و تنها بماند و مسکن او بیرون لشکرگاه باشد. جزامی می بایستی لباس خود را دریده و لب فوقانی خود را بپوشاند و هر بار که کسی به او نزدیک می شد فریاد بزند نجس، نجس، و تا زمان مرگ یا شفا یافتنش در بیرون از اردوگاه به سر ببرد. هیمان در مزمور 88 آیه 5 شخص جزامی را در میان مردگان منفرد شده می‌خواند. خداوند عزریا پادشاه را به جزام مبتلا ساخت و او در خانه مجزا یعنی خانه منفرد که از همه انسانها جدا شده بود به سر می‌برد. دوم پادشاهان فصل 15 آیه 5. به عبارت دیگر او در میان مردگان منفرد بود. اگر بشارت داده باشید احتمال اشخاصی را ملاقات کرده اید که هیچ گونه درکی از بدبختی گناه و وحشتناک بودن جهنم ندارند. آنان با حالتی نسبتاً گستاخانه میگویند بدم نمیاد به جهنم برم. عده زیادی دور و برم خواهند بود. آنها غافل از آنند که در جهنم همنشینی نخواهند داشت، زیرا جهنم مکان جدایی و انزوای جاودانی است. گناهکاران گمگشته به سان جزامیان خواهند بود که در بیرون اردوگاه به سر میبرند. آنها در تنهایی مطلق به سر خواهند برد و برای همیشه تنها خواهند بود. گناه فقط به درد آتش میخورد. لاویان فصل 13 آیات 52، 55 و 57. رخت آلوده را میبایست با آتش میسوزاندند. آنها اجازه نداشتند آن را پاک کنند. دستور این بود که آن را نابود کنند. وقتی عیسی از جهنم سخن گفت، کلمه گهنا را به کار برد که به مکان ریختن زباله در خارج از اورشلیم اشاره داشت، جایی که کرم ایشان نمیرد و آتش خاموش نشود. اشعیا فصل 66 آیه 24 و مرقس 9 آیه 44. جهنم زباله‌دان جاودانی خداست که برای شیطان و فرشتگانش فراهم شده است. متی 25 آیه 41. و نیز برای کسانی که با رد کردن عیسی مسیح از شیطان پیروی می کنند. جایی که شیطان و همکارانش به همراهی مردمانی که نامهایشان در دفتر حیات یافت نشود برای همیشه عذاب خواهند کشید، زیرا آنان به عیسی مسیح ایمان نیاورده و در خانواده الهی از نو متولد نشدند. عواقب جزام موقت است، اما عواقب گناه جاودانی است. یهودیان درمانی برای جزام نمی شناختند، اما برای گناه چاره‌ای هست که همانا عیسی مسیح نجات دهنده عالم باشد. آیا شما به او ایمان آورده اید؟
اگر ایمان آورده اید، آیا به دیگران مژده می دهید که لازم نیست جزامی باقی بمانند و برای همیشه در زباله‌دان آتش جهنم به سر برند؟ 2. نجات. لاویان فصل 14 آیات 1 تا 23. خواندن فصل 13 کتاب لاویان که بر ناپاکی و انزوا تأکید می کند، شخص را دچار یأس می سازد. اما از مطالعه فصل 14 اشعه امید بر ما میتابد، امیدی که به آن نیازمندیم. فصل 14 مژده می‌دهد که برای جزامی امید پاک شدن و بازگشت به زندگی سالم وجود دارد. پیش از آنکه قدر مژده نجات را بدانیم، لازم است خبر بد داوری را بشنویم. یهودیان درمان جزام را نمی شناختند، بنابراین اگر شخص مبتلا به این بیماری بهبود می‌یافت در اثر عنایت و لطف خداوند بود. در انجیل لوقا فصل 4 آیه 27 عیسی خداوند فرمود: در زمان الیشع نبی جزامیان بسیاری در اسرائیل بودند، ولی هیچ کدام از آنان جز نعمان سریانی شفا نیافت. یونس نبی در فصل 2 آیه 9 میگوید نجات از آن خداوند است. هرگاه از راه فیض و لطف خداوند نجات نیافته باشیم، هرگز نجات نیافته ایم، زیرا هیچ کس لیاقت نجات یافتن را ندارد. قدم هایی که برای پاک شدن یک جزامی و بازگشت او به زندگی و خانه برداشته میشد، نمایانگر کاری است که عیسی مسیح برای گناهکاران انجام داده است. کاهن نزد شخص جزامی می رود. لاویان فصل 14 آیات 1 تا 3. از آنجا که جزامی نجس اجازه نداشت وارد اردوگاه شود، می بایستی کاهن بیرون از اردوگاه نزد او می رفت و به او رسیدگی می کرد. زیرا پسر انسان آمده است تا گم شده را بجوید و نجات بخشد. زمانی که عیسی روی این زمین خدمت می کرد، او را دوست گناهکاران و باجگیران می خواندند. او خود را به پزشکی تشبیه نمود که به بیماران نیازمند کمک می کند. عیسی که پزشک بزرگ خداست در منزل از بیماران عیادت می کند و مطمئن می شود که شخص جزامی بهبودی یافته است. در مورد یهودیان جزامی، کاهن بیرون می رفت تا تحقیق کند و اطمینان حاصل نماید که شخص شفا یافته است. اما عیسی نزد ما می آید تا ما را از مرض گناه شفا بخشد. شخصی که به جزام مبتلا بود 2 پرنده تقدیم می کرد. این رسم غیرعادی نمایانگر کاری است که مسیح برای نجات دنیای گمشده انجام داد. همان گونه که پرندگان با ظروف گلی سر و کاری ندارند و جای آنان در آسمان است، عیسی نیز از آسمان نزول کرده انسان شد. مسیح خود را در یک ظرف گلی قرار داد تا به خاطر گناهان ما بمیرد. آب روان که پرنده را بالای آن می‌کشتند نمایانگر روح القدس است. زیرا عیسی خویشتن را توسط روح ابدی به خدا تقدیم نمود. عبرانیان فصل 9 آیه 14. وقتی پرنده زنده ای را که آغشته به خون شده بود رها می‌کردند، این امر به قیام خداوند ما اشاره داشت. زیرا قیام مسیح از مردگان مانند مرگش قسمتی از پیام انجیل می باشد. اول قرنتیان فصل 15 آیات 1 تا 4. فقط یک نجات دهنده زنده قادر است گناهکاران مرده را نجات دهد. خون پرنده‌ای که قربانی شده بود در ظرف سفالی و بر روی پرنده زنده قرار داشت. اما می بایستی از آن خون به بدن شخص جزامی شفا یافته نیز می مالیدن. با به کار بردن زوفا، کاهن 7 بار خون را بر شخص جزامی می پاشید. بدون ریختن خون آمرزش نیست. شخص از کجا می دانست که پاک شده است؟ این را کاهن به وی می گفت. امروز ما ایمانداران چگونه می دانیم که خدا ما را نجات داده است؟ او در کلامش به ما چنین می گوید. بدون توجه به احساس شخص جزامی و به ظاهر او، خدا می گفت که او پاک شده است و بدین گونه قضیه تمام می شد. آن شخص خود را تمیز می کند. لاویان فصل 14 آیات 8 تا 9. او در آن روز که پاک می شد می بایست شستشو کرده رخت خود را بشوید و تمام موی بدن خود را بتراشد. آنگاه به او اجازه می دادند که وارد اردوگاه شود. ولی هنوز اجازه نداشت وارد خیمه خود شود. او می بایست 1 هفته دیگر در خارج از خیمه خود به سر ببرد.
اگر کاهن آن شخص را پاک و طاهر اعلام نموده است، چه لزومی دارد که او خود را بشوید؟ زیرا جزامی شفا یافته لازم بود حقیقتی را که خداوند در مورد موقعیت وی ابلاغ فرموده بود شخصاً در زندگی اعمال کند. آن شخص از نظر تشریفات پاک محسوب می شد و حق داشت در اردوگاه زندگی کند، اما احتیاج داشت تا شخصاً و عملاً نیز پاک شود تا شایستگی زندگی کردن در اردوگاه را بیابد. خیشتن را شسته طاهر نمایید. خیشتن را از هر نجاست جسم و روح طاهر بسازیم و قدوسیت را در خدا ترسی به کمال رسانیم. دوم قرنتیان فصل 7 آیه 1. شاید هنگامی که پولس رسول در کلسیان فصل 3 آیات 1 تا 14 زندگی تازه در مسیح را با عوض کردن رخت تشبیه نمود، لاویان فصل 14 را در نظر داشت. این شخص بار دیگر خود را تمیز می کند. لاویان فصل 14 آیه 9. این کار را 1 هفته بعد از بار اول انجام می داد. او موظف بود که شستشو کرده مویهای بدن خود را بتراشد و رخت تمیز بر تن کند. با 2 بار تراشیدن موی بدن، پوست وی مانند پوست طفلی کوچک می شد و این حالت به تولد تازه اشاره داشت. تراشیدن مو و شستشو میکروب‌های جذام را نمی کشت. این کار را خداوند انجام داده بود. این کار به زندگی تازه‌ای که جذامی سابق یافته بود اشاره داشت. او قربانی‌های مقرر شده را تقدیم می‌نمود. لاویان فصل 14 آیات 10 تا 32. اکنون 8 روز از بازدید اول کاهن می‌گذرد. عدد 8 نمایانگر آغازی نوین می‌باشد. جزامی پاک شده باید یک بره نرینه به عنوان قربانی تقصیر و یک بره نرینه دیگر به عنوان قربانی سوختنی و یک بره ماده به عنوان قربانی گناه به همراه آرد مرغوب و روغن به درگاه خیمه عبادت بیاورد. با تقدیم این قربانی ها کاهن آن شخص را پاک و طاهر اعلام می نمود. زیرا این قربانی ها به شخص عیسی مسیح و به کار وی اشاره دارد. قربانی گناه بیان می دارد که مسیح برای گناه شخص کفاره را تهیه نموده و قربانی جرم نمایانگر این حقیقت است که مسیح قرضی را که ما به خدا بدهکار بودیم باز پرداخت نموده، زیرا ما مانند آن جزامی تا زمانی که ناپاک بودیم نمی توانستیم خدا را خدمت نماییم. با تقدیم قربانی سوختنی آن مرد خود را کاملا وقف خدا می ساخت. هدیه آردی وی نمایانگر کمالات مسیح بود که به جای کمبودهای شخص عبادت کننده پذیرفته می شد. نکته زیبا در مورد این مراسم آن است که کاهن با شخص جزامی طاهر شده همانند کاهن همکار خود رفتار می کرد. کاهن خون قربانی را بر گوش راست، شست دست راست و شست پای راست آن شخص می مالید. او 7 بار بر آن شخص روغن می پاشید. سپس روغن را بر خونی که بر گوش، شست دست و پای وی قرار داشت می مالید. سپس از آن روغن بر سر وی می ریخت. این مراسم به مراسمی شباهت دارد که موسی به هنگام دستگذاری هارون و پسرانش اجرا کرد. لاویان باب 8. خداوند چقدر لطف نشان میداد از اینکه شخصی که قبلا جزامی بود اکنون مانند کاهن رفتار می کند. در این قسمت از کلام 6 بار خداوند اعلام می دارد که کاهن برای آن شخص کفاره می کند. یعنی گناهانش آمرزیده شده است. از آنجا که شخص جزامی از جامعه طرد شده و قادر به کار کردن و به دست آوردن پول نبود، شاید استطاعت نداشت هر 3 حیوان را برای قربانی تهیه کند. بنابراین خداوند اجازه داده بود که شخص فقیر برای قربانی گناه و قربانی سوختنی از پرندگان استفاده کند. به علاوه خداوند به همراه قربانی جرم هیچ گونه جبران نمی طلبید. خداوند کار آمرزش و بازگشت گناهکاران را تا حد امکان ساده می سازد. اما گناهکاران به گونه‌ای رفتار می‌کنند که گویی عمل نجات به قدری دشوار است که امکان ندارد به دعوت خدا پاسخ مثبت دهند. 3. تقدس. لاویان فصل 15 آیات 1 تا 33.
کلمه کلیدی در این فصل جریان می باشد که 24 بار تکرار شده است. این کلمه به انواع جریان‌های مایعات مانند آب در طبیعت و ترشح مایع از بدن انسان اطلاق شده است. ترشحات بدن انسان ممکن است طبیعی باشد، ولی در هر صورت نجس محسوب می‌گردید و باید مطابق شریعت با آن رفتار می‌شد. یقیناً در این مقررات بهداشت شخصی مد نظر بود. خداوند به فکر سلامت زنان می باشد. هدف اصلی از این مقررات این است که تقدس شخصی رعایت شود. هر کسی جزامی نیست، اما همه انسان‌ها گاه ترشحاتی دارند که ایشان را نجس می‌سازد و ممکن است دیگران را هم آلوده کند. ترشحات غیر طبیعی مردان. این ترشحات ممکن بود در اثر اسهال باشد یا ترشحاتی که در اثر امراض مقاربتی مانند سوزاک تولید می شود. هر چیزی که شخص مبتلا لمس می کرد یا آب دهان بر آن می انداخت نجس محسوب می شد. در حقیقت کسانی که در اثر تماس با چنین شخصی نجس می شدند می بایستی بدن و لباس خود را می شستند و تا غروب نجس می ماندند. ظروف سفالی را که شخص مبتلا لمس می کرد می بایستی می شکستند و ظروف چوبی را با آب می شستند. امکان سرایت بیماری بسیار جدی گرفته می شد. شخص مبتلا به جریان ممکن بود از راه لطف خداوند بهبودی حاصل کند. در این صورت او نیز مانند جزامی طاهر شده می بایستی 1 هفته صبر می کرد و تن و رخت خود را می شست. روز 8 او 1 قربانی گناه و قربانی سوختنی تقدیم می کرد، اما چون ترشحات بدنی به اندازه جذام خطرناک نبود، او مجبور نبود قربانی های گران قیمت تقدیم نماید. پس از آن اجازه داشت در پرستش خداوند شرکت نموده به زندگی عادی در اردوگاه قوم بازگردد. در سالهای اخیر ما درباره اشخاص مسموم و حتی کلیساهای مسموم زیاد میشنویم. استیفن آرتبرن و جک فلتن کتابی تحت عنوان ایمان مسموم نوشتند که کلیساهای منحرف از حقیقت و اعتقادات مذهبی را که آنان در میان مردم زود باور منتشر می کنند شناسایی می نمایند. در این مورد کتاب مقدس نمونه روشنی دارد. انجیل متی فصل 23 آیات 25 تا 28 به اشخاصی چون فریسیان اشاره می کند که خود را مقدس قلمداد می کردند، اما در حقیقت آلودگی را در میان پیروان خود منتشر می ساختند. عیسی مسیح در مورد این افراد به ما هشدار داده است. پولس نیز در مورد اشخاصی که در زمان وی اعتقادات مذهبی مسمومی داشتند چنین می‌نویسد: از مباحثات زشت و بی‌معنی که تنها مردم را به بیدینی روزافزون می‌کشاند دوری کن. حرف ایشان مثل بیماری خوره به تمام بدن سرایت می‌کند. دوم تیموتائوس فصل 2 آیات 16 تا 17. ترشحات طبیعی مردان آیات 16 تا 18. این قسمت از کلام خدا به هیچ وجه نمیگوید که روابط جنسی بین زن و شوهر ایشان را آلوده یا ناپاک می سازد. به همین دلیل در مراسم ازدواج گفته می شود که خدا ازدواج را به منظور برکت و خیریت انسانها مقرر فرموده است. در چهارچوب پیمان مقدس ازدواج، شوهر زن خود و زن شوهر خود را نجس نمی سازد. رساله عبرانیان فصل 13 آیه 4 می فرماید: زناشویی باید در نظر همه محترم باشد و بستر آن پاک نگه داشته شود، زیرا خداوند اشخاص زناکار و فاسد را مجازات خواهد کرد. در اینجا موسی از ناپاکی تشریفاتی سخن می گوید، نه ناپاکی اخلاقی. از آنجا که روابط جنسی همراه با ترشحات جسمانی است و این ترشحات شخص را از نظر شرعی ناپاک می سازد، زن و شوهر می بایستی خویشتن را شسته از نظر تشریفات مذهبی طاهر می ساختند. شاید در اینجا خداوند به ما چنین می آموزد که حتی در تجربه زیبای عشق زناشویی نیز ممکن است طبیعت گناه آلود ما دست به کار شده آن را نجس سازد. زن و شوهر یهودی موظف بودند که علاوه بر امیال خود خدا را نیز در نظر داشته باشند تا رابطه آنان تقدیس شود. برای طهارت زن و شوهر
قربانی لازم نبود و تنها شستشو با آب کفایت می کرد. بنابراین گناهی در کار نبود که محتاج کفاره باشد. ترشحات طبیعی زن، آیات 19 تا 24. بار دیگر در اینجا مقصود خداوند این نبود که زن را به خاطر عادت ماهانش محکوم یا تنبیه نماید، زیرا خداوند او را چنین آفریده بود تا بتواند صاحب فرزند شود. این مقررات فقط نشان می‌دهد که ترشح زن او را نجس می‌ساخت، در نتیجه ممکن بود دیگران را نیز نجس سازد. راحیل از این موضوع برای گول زدن پدرش در مورد بت‌های خانگی سوء استفاده کرد. پیدایش فصل 31 آیات 26 تا 35. زن در مدت زمان عادت ماهانه و تا 1 هفته بعد از آن ناپاک حساب می شد و می بایستی مراقب محل نشستن و خوابیدن و تماسهای خود می بود. اما این محدودیت به یک معنا موجب برکت او نیز بود، زیرا این امکان را فراهم می ساخت که وی به استراحت و آرامی مورد نیاز بپردازد. اگر شوهر او از لحاظ جنسی تمایلاتی قوی داشت، این قانون موجب می شد که وی نتواند در زمانی که برای زن روابط جنسی خوشایند نبود از وی سوء استفاده کند. هر زمان که شوهر در این مورد خواسته خود را بر زن تحمیل می کرد، در آن صورت آن مرد و روابط زناشویی وی به مدت 1 هفته ناپاک محسوب می شد و این امر موجب جدایی او از همه اعضای خانواده و اردوگاه قوم می شد. بنابراین ارزش این همه گرفتاری را نداشت. یقیناً خداوند روابط جنسی بین زن و شوهر را به منظور لذت بردن و همچنین تولید مثل مقرر فرموده است. اما لذتی که تحت نظم نباشد به زودی مبدل به اسارت و شکنجه می شود. اشخاصی که ازدواج نکردند باید بر نفس خود مسلط باشند که مبادا مرتکب زناکاری شده مجازات الهی را بر خود وارد سازند. عبرانیان فصل 13 آیه 4. اما کسانی نیز که ازدواج کردند باید بر نفس خود مسلط باشند که مبادا بر حق یکدیگر تجاوز نموده خداوند را از این رابطه بسیار نزدیک دور نگه دارند. از آنجا که روابط جنسی را خداوند آفریده، عاقل کسی است که در این مورد از قوانین آفریدگار متابعت نماید. ترشحات غیر طبیعی زن، آیات 25 تا 33. اگر مدت خونریزی زن طولانی میشد، از نظر جسمانی برای وی رنج آور و از نظر مذهبی مصیبت بار بود، زیرا وی برای همیشه نجس محسوب میشد. زن ناشناس که نزد عیسی آمد تا از او شفا بگیرد، مدت 12 سال مبتلا به خونریزی بود. مرقس فصل 5 آیات 25 تا 34. صریحاً میتوان گفت که هر کس که وی در آن ازدحام او را لمس کرد دانسته یا نادانسته آلوده محسوب میشد. پس این چه لطف بزرگی بود که خداوند ما در حق این زن ابراز فرمود و او را شفا داد و به زندگی عادیش بازگردانید. مراسم و تشریفات طهارت این زن ما را به یاد تشریفات طهارت زنی که تازه بچه دار میشد میاندازد. لاویان فصل 12 آیات 6 تا 7. مقررات مربوط به تقدس شخصی فقط مجموعه‌ای از نظریات مذهبی رهبران مذهبی نبود. اینها احکام مقدسی بود که از جانب خدا مقرر شده بود و تخلف از آنها عواقب وخیمی را به دنبال داشت. هرگاه شخصی که آلوده بود به خیمه عبادت می‌رفت، او خیمه عبادت را نجس می‌ساخت و لازم بود مجازات شود. خداوند به بنی اسرائیل هشدار داده بود که تخلف از لاویان فصل 15 آیه 24 باعث می شد که زوج متخلف از میان قوم خود منقطع شوند. مفسرین در مورد معنای منقطع شدن اختلاف نظر دارند. بعضی آن را مرگ دانستند. در کتاب پیدایش فصل 9 آیه 11 به این معنی به کار رفته است. عده‌ای نیز آن را طرد شدن از جامعه قوم می دانند. در هر صورت مجازات این کار جدی بود. ایمانداران امروز به چنین مجازاتی تهدید نمی‌شوند، هرچند بر طبق رساله اول یوحنا فصل 5 آیه 16 گناهی منتهی به موت است
ولی ما نباید خدا را از هیچ کدام از جنبه‌های زندگیمان کنار بگذاریم و تمام روابط ما باید زیر سایه او باشد. خداوند هنوز هم به ما میگوید مقدس باشید زیرا من قدوس هستم.